سالها پیش زنی جراحی سختی رو پشت سر گذاشت. عمل موفقیت آمیز بود. پزشکا گفتن خطر برطرف شده. اما تو هفته‌های بعد حالش بد شد. شبها با تپش قلب از خواب میپرید. نفسش سنگین بود. حس میکرد چیزی تاریک همه وجودشو گرفته. داروها فایده‌ای نداشتن. درمانها هم بی اثر بودن. تا اینکه یک روز در سکوت اتاق ویزیت چشماش پر از اضطراب شد. رو به جراح گفت: چیز سیاه هنوز توی بدنم مونده. شما بیرونش نیاوردین. فکر میکنین چرا چنین جمله‌ای باید این همه کابوس و ترس بسازه؟ چه رازی پشت این کلمات پنهان بود؟ جواب: نه در بدن، بلکه در جایی عمیق‌تر بود. در دنیای تاریک ناخودآگاه. ویدیوی امروز درباره پرسشی قدیمی اما حیاتیه. چه کسی واقعاً کنترل ما رو در دست داره؟ آیا این من آگاهی که فرمان میده یا مغزی پنهان از پشت پرده تصمیم ها رو میسازه؟ برای رسیدن به جواب تا پایان این سفر با ما بمونید، چون در هر بخش سرنخ تازه‌ای پیدا میکنیم. سرنخ‌هایی که علم و عرفان رو به هم پیوند میزنن. دانشمندا میگن مغز ما از چیزی حدود 90 میلیارد نورون ساخته شده. یه شبکه عظیم که هر لحظه میلیاردها پیام الکتریکی و شیمیایی بینشون رد و بدل میشه. از دل همین آشوب بی‌پایانه که فکرها، احساسها، تصمیمها و حتی حس هویت ما شکل میگیره. ما همیشه خیال میکنیم خودمون تصمیم میگیریم. این ما هستیم که پشت فرمون نشسته ایم. ولی تحقیقات نشون میدن بخش بزرگی از کارهایی که میکنیم قبل از اینکه حتی بفهمیم توی مغز برنامه ریزی شدن. انگار این من آگاه فقط آخرین کسیه که خبردار میشه. اینجاست که یه تضاد بزرگ به وجود میاد. چون در سنت‌های باطنی همیشه گفته میشد ذهن فقط یه ابزاره، نه فرمان روا. اگر خودتو فقط با ذهن یکی بدونی اسیر میشی. اما اگه یک قدم بالاتر وایسی و به مشاهده‌گر بدل بشی، یه آگاهی تازه جلوه میکنه. جالبه که چه در نگاه علم، چه در نگاه عرفان یه چیز مشترکه. اون حس یک پارچه من، همونی که همیشه بهش تکیه میکنیم، خیلی شکننده تر از چیزیه که نشون میده. پس باز باید پرسید: اگر این ذهن، این شبکه عظیم نورونی این همه ما رو میسازه و هدایت میکنه، از من واقعی چی باقی میمونه؟ و واقعاً کی پشت فرمونه؟ اول ویدیو از زنی گفتم که بعد از عمل جراحی حرف عجیبی زد. ماجراشو تا یه جایی گفتم، اما ادامه‌شو نگه می‌داریم برای بعد. چون قبل از اون میخوام یه آزمایش عجیب رو مرور کنیم. تصور کن همین الان تصمیم بگیری یکی از انگشتای دستتو حرکت بدی. یه کار ساده، کاری که هر روز 100 بار انجامش میدی. طبیعیه اگه فکر کنی این حرکت کاملاً به انتخاب خودته. تو تصمیم گرفتی، تو دستور دادی و دستت حرکت کرد. اما دانشمندا یه دستگاه دارن به اسم TMS. این دستگاه یه میدان مغناطیسی ایجاد میکنه و وقتی روی بخش حرکتی مغز گذاشته میشه، یه اتفاق عجیب میفته. انگشتت بدون اینکه بخوای خودش بالا میپره. انگار یکی دیگه از بیرون دکمه کنترل دستتو فشار داده باشه. حالا جالب اینجاست. وقتی بعدش از داوطلب پرسیدن این حرکتو تو کردی؟ بعضی‌ها با اطمینان گفتن آره، خودم بودم. بعضی‌ها گفتن نه، دستگاه بود. و بعضی‌ها کلاً گیج شدن و گفتن نمیدونم. فکر کن حتی وقتی انگشت خودت حرکت میکنه، همیشه مطمئن نیستی این تصمیم تو بوده یا نه. ما همیشه باور داریم ذهن و بدنمون تحت کنترلمونه. اما درک ما از این اختیار چندان هم قابل اعتماد نیست. اینجا یه پرسش بزرگ پیش میاد. اگه اینقدر راحت میشه حس اختیار رو دستکاری کرد، پس من واقعی کیه؟ اینجا کی رئیسه؟ شاید بد نباشه کمی روی این موضوع فکر کردم. اما حالا برگردیم به همون زن بعد از جراحی، کسی که هفته‌ها با کابوس دست و پنجه نرم می‌کرد. تا اینکه یه روز در مطب به دکترش گفت چیز سیاه هنوز توی بدنم مونده. شما بیرونش نیاوردین. جراح اولش گیج شد.
منظورش از اون چیز سیاه چیه؟ در اون جراحی همه چیز با دقت پاکسازی شده بود. آزمایش ها و نمونه برداری ها هم اینو تایید میکردن. اما بعد یه دفعه یادش افتاد. اون روز در اتاق عمل وقتی زن بیهوش بود با همکارش درباره قارچ سیاه حمامش حرف زده بود و اینکه به هیچ طریقی نتونسته بود از بینش ببره. با حیرت متوجه شد که ذهن ناخودآگاه زنی که بیهوش روی تخت جراحی بود اون کلمات رو ضبط کرده و بعدها وقتی به هوش اومده همون صداها به شکل یه ترس عمیق در بدنش ظاهر شده و روشن شد که تمام اون اضطراب‌ها و کابوس‌ها فقط از همین سوء تفاهم ناخودآگاه می اومدن و در لحظه‌ای که این راز برای زن فاش شد اضطرابش مثل مه صبحگاهی ناپدید شد. اینجاست که پرسش تازه‌ای جلوی ما قرار میگیره. اگر حتی در بیهوشی هم ذهن صداها رو ضبط میکنه بدون اینکه قادر به تحلیل منطقی کلمات در همون لحظه باشه، اگر میتونه یه گفتگوی ساده رو به کابوسی شخصی تبدیل کنه، پس مرز آگاهی و توهم کجاست؟ آیا ما فقط وقتی بیداریم کنترل داریم؟ یا بخشی از ذهن همیشه بیداره حتی وقتی ما فکر میکنیم خاموشه؟ برای فهمیدن بهتر این راز، دانشمندا رفتن سراغ بیمارایی که برای درمان صرع شدید عمل جراحی خاصی انجام داده بودن. در این عمل، پلی که دو نیمکره مغز رو به هم وصل میکنه قطع میشه. به این پل میگن کورپوس کالوزوم. اسمش شاید عجیب باشه، ولی ماجراش ساده است. این پل یه جور اتوبان عصبیه که سمت چپ و راست مغز رو به هم وصل میکنه. همه پیام ها از این اتوبان رد میشن تا دو طرف بتونن با هم حرف بزنن. حالا وقتی این پل قطع میشه، هر نیمکره شروع میکنه به طور مستقل عمل کردن و نتیجهش عجیبه. انگار در یک بدن دو ذهن جدا و مستقل به وجود میان. مثلا وقتی به این بیمار یک کلمه رو فقط در سمت چپ میدان دیدش نشون میدن، اون تصویر میره مستقیم به نیمکره راست. ولی نیمکره راست توانایی گفتاری نداره. پس وقتی ازش میپرسن چی دیدی؟ با صداقت میگه هیچی. اما دست چپش که زیر فرمان همون نیمکره راست بود شروع میکنه چیزی رو ترسیم کردن و همون کلمه روی کاغذ ظاهر میشه. یعنی یه بخش از مغز میدونست ولی بخش دیگه کاملا از موضوع بیخبر بود. حتی بعضی وقتا دست راست و دست چپ با هم دعوا میکردن. یه دست میخواست دگمه پیراهن رو ببنده، دست دیگه همون لحظه بازش میکرد. انگار دو نفر متفاوت توی یک بدن زندگی میکردن. این آزمایش یه چیز عجیب رو نشون میده. اون چیزی که ما بهش میگیم خود واحد شاید فقط یه قرارداد موقتی بین بخش‌های مختلف مغز باشه. یه همکاری ظریف و شکننده برای اینکه ما خیال کنیم یک نفر هستیم. ولی هر لحظه میشه این من واحد رو تجزیه کرد. حالا دوباره به این پرسش برمیگردیم. وقتی حتی یک بدن میتونه دو ذهن داشته باشه، پس اون من واحد که ما تا این حد بهش تکیه میکنیم واقعاً چیه؟ و اصلاً هویت ما از کجا میاد؟ جواب فقط در تقسیم مغز نیست. چون حتی وقتی مغز کاملاً سالمه، باز هم هویت ما شکننده تر از چیزیه که فکر میکنیم. بذار یه مثال بزنم. توی یه آزمایش به اسم بازی اعتماد، شرکت کننده ها باید تصمیم بگیرن با پولی که دارن چه کنن. پول رو برای خودشون نگه دارن یا به طرف مقابل هدیه کنن. روی کاغذ این بازی فقط یه محاسبه اقتصادیه. اما وقتی مغزشون رو اسکن کردن، دانشمندا دیدن بخش‌هایی از مغز فعال میشن که مربوط به احساس گناه و احساس همدلی هستن. یعنی حتی وقتی فکر میکنیم داریم یه تصمیم منطقی میگیریم، باز همین احساسات هستن که دارن پشت پرده هدایت میکنن. و این فقط یه آزمایش نیست. داستان فینیس گیج ماجرای معروفه. کارگری که یه میله آهنی از مغزش رد شد. بخشی از مغزش از بین رفت. با این حال زنده موند. حافظه داشت، حرف میزد، راه میرفت، زندگی میکرد. اما شخصیتش عوض شده بود. فینیس پرخاشگر شد، بی‌ثبات شد. همه دوستاشو از دست داد.
چرا؟ چون اون ضربه دقیقاً بخشی از مغز رو از بین برده بود که احساسات و رفتار اجتماعی رو تنظیم میکنه. یعنی همون جایی که به ما کمک میکنه عاقلانه تر و با ملاحظه تر رفتار کنیم. پس اخلاق و شخصیت هم چیزی ثابت و خطا ناپذیر نیست. یه تغییر کوچیک در مغز میتونه من اخلاقی رو زیر و رو کنه. و تازه ماجرا فقط به خود فرد محدود نمیشه. گاهی زخم‌های نسل‌های قبل هم روی ذهن و هویت امروز ما سایه میندازن. دانشمندا میگن بعضی تجربه‌ها اونقدر عمیق و سنگینن که فقط روی زندگی یک فرد اثر نمیذارن، بلکه میتونن ردشون رو به نسل‌های بعدی هم منتقل کنن. یه مثال تکان دهنده از جنگ جهانی دومه. وقتی نازی‌ها راه‌های ورودی به هلند رو بستن، قحطی شدیدی پیش اومد. هزاران نفر از گرسنگی و ترس مردن. اما نکته عجیب اینجاست. بچه‌ها و حتی نوه‌های بازمانده‌ها هم مشکلات متابولیکی داشتن. یعنی زخمی که از گرسنگی خورده بودن مثل یه حافظه پنهان در بدن نسل‌های بعد هم خودشو نشون میداد. دانشمندا به این نتیجه رسیدن که محیط و تجربه‌های شدید میتونن روی ژن‌ها اثر بذارن. نه اینکه ژن عوض بشه، بلکه روشن و خاموش شدنش تغییر میکنه. انگار دکمه‌هایی هستن که تجربه‌ها میتونن فشارشون بدن. برای بررسی این موضوع، دانشمندای امروزی رفتن سراغ موش‌ها. بوی بادام رو با شوک الکتریکی ضعیفی جفت کردن. بعد از مدتی موش‌ها فقط با بوی بادام هم وحشت زده می‌شدن. جالبتر این که بچه‌های اون موش‌ها هم بدون اینکه هیچ شوکی دیده باشن با بوی بادام می‌ترسیدن. یعنی خاطره ترس از نسلی به نسل دیگه منتقل شده بود. نه از راه آموزش، بلکه از طریق بدن. از بعضی ترس‌ها و اضطراب‌هایی که ما امروز حس می‌کنیم، شاید ریششون اصلاً مال خود ما نباشه. شاید صدایی باشه که از دل تجربه‌های فراموش شده پدران و مادرانمون هنوز درون ما تنین داره. اینجا ناخودآگاه از خودم میپرسم، برای مردم کشوری مثل ایران که قرنها زیر فشار جنگ‌ها، دیکتاتورها و سختی‌ها بودن، چقدر از این زخم‌ها در ژن‌های ما حک شده؟ و ما ناخواسته چقدر از این خاطره‌های تلخ رو که از گذشته گرفتیم به اضافه سختی‌های امروز به نسل‌های بعدی هدیه میدیم. شاید خیلی از اضطراب‌ها و ترس‌هایی که امروز حس می‌کنیم، ترس‌هایی که در بدترین شرایط هنوز جلوی حرکتمون رو می‌گیرن، ریششون اصلاً توی زندگی خودمون نباشه. شاید همه اینها پژواک دردهایی باشه که از دل تاریخ هنوز توی بدن و ذهن ما ادامه دارن. اما همه چیز فقط درباره از دست دادن کنترل نیست. گاهی دقیقاً وقتی ما آگاهانه کنترل رو رها می‌کنیم، چیزهای تازه‌ای به وجود میان. اگه موسیقی رو در نظر بگیری، یه نوازنده بداهه نواز وقتی سالها تمرین کرده باشه، دیگه لازم نیست به هر نوت فکر کنه. اون لحظه‌ای که می‌نوازه، بخشی از مغز که همیشه میخواد همه چیز رو تحت کنترل داشته باشه، کمی خاموش میشه. و درست در همین رها شدن، خلاقیت زنده میشه. انگار ناخودآگاه از پشت پرده فرمان رو به دست میگیره. پس کنترل همیشه به معنای فشار آوردن نیست. گاهی باید یاد گرفت رها کرد تا لایه‌های عمیق‌تر ذهن خودشون رو نشون بدن. و البته کنترل فقط از درون نمیاد. بیرون از ما هم نیروهای زیادی هستن که روی ذهنمون اثر میذارن. رسانه‌ها، تبلیغات، فشارهای اجتماعی یا فرهنگی و خیلی چیزهای دیگه. این خودش موضوع بزرگیه که شاید در آینده مفصل‌تر بهش بپردازیم. اما از نظر درونی، خاطرات، احساسات و حتی ترومای نسل‌های قبل همه در ما جریان دارن. و حقیقت اینه که ما همیشه پشت فرمون نیستیم و شاید هیچ وقت 100% هدایت در دستمون نباشه. اما دونستن همین موضوع و شناختن این نیروهای پنهان میتونه نگاه ما رو عوض کنه. نه اینکه یک بار احساس آزادی کنیم، اما دست کم میفهمیم چرا بعضی از تصمیم‌ها یا ترس‌ها در ما ایجاد میشند و چرا بعضی وقتها ما کاری رو میکنیم که نباید یا از انجام اون چه باید انجام بدیم تفره میریم.
چون نیروهایی در کارن که رفتار ما رو تحت کنترل دارن. ولی وقتی میشناسیمشون میتونیم روی این کنترل تا حد زیادی اثر بذاریم. یادتونه اون زن بعد از جراحی با یه جمله ساده چه کابوسی ساخته بود؟ اون زن تا وقتی علت رو نمیدونست اسیر ترس بود. اما وقتی جریان براش روشن شد ترسش محو شد. ما همینیم. وقتی ناخودآگاه رو نمیشناسیم قربانیش میشیم. ولی وقتی بفهمیم چه نیروهایی از پشت پرده کار میکنن، همون نیرو میتونه به ابزار یادگیری و حتی خلاقیت تبدیل بشه. شاید نتونیم جواب قطعی بدیم که چه کسی پشت فرمونه. اما میشه گفت آگاهی واقعی وقتی شروع میشه که ما بپذیریم همیشه فقط راننده نیستیم و اغلب فقط مسافرانی هستیم در این سفر بزرگ.